درود. نشر خبر را شما مستقیما این لحظه روی موج رادیوی موجر میشنوید. امروز 27 اکتبر 2020 سال است و خبرهای این ساعت را از روسیه شروع میکنیم. سازمان جمعیت منطقوی اسیای شمالی آلانیای روسیه دیاسپورای تاجیکان پامیر 10 سالگی خود را جشن گرفت. در طول 10 سال کار پرثمر در ساحه‌های گوناگون فعالیت از جمله معارف، ورزش، مناسبت‌های اقتصادی و فرهنگی، اجتماعی، قانون‌گردانی و مطابق‌سازی مهاجران مهنتی، جمعیت مسکو کارهای زیادی به انجام رسانیده است. جمعیت ملی و فرهنگی دیاسپورای تاجیکان پامیر توسط فعالیت خود در تحکیم و هماهنگسازی مناسبت‌های بین ملت‌ها در داخل جمهوری اسیای شمالی آلانیا سهم کلان می‌گذارد. تاکید داشتند مهمانان چهاربینی هنگام سخنرانی خود. در چهاربینی بخشیده بر 10 سالگی جمعیت تاجیکان پامیر، شخصان رسمی نه تنها جمهوری اسیای شمالی آلانیای فدراسیون روسیه بلکه نمایندگان سفارت جمهوری تاجیکستان در روسیه، شهرداری ولادیکاوکاز، جمعیت خلق و ملت‌های دیگر و فعالان تاجیک شرکت ورزیدند. رهبر سازمان جمعیت پامیر ارسن خدادادوف اطلاع داد که با دستگیری وزارت رابطه‌های ملی، جنبش اسیتیمو و خانه جمهوری دوستی خلق‌ها، اعضای دیاسپورای تاجیکان پامیر در حیات فرهنگی این جمهوری حدودی روسیه فعالانه شرکت می‌ورزند. دستاندرکاران چهاربینی علاوه داشتند که هموطنان مقیم در جمهوری اسیای شمالی آلانیای فدراسیون روسیه در بخش‌های سودا و صنعت، ساختمان و خدمت رسانی فعالیت نموده و در تمام چهاربینی‌های فرهنگی منطقه فعالانه شرکت می‌ورزند و به مردم محلی و به نمایندگان خلق‌های دیگر رسم و رسوم ملی تاجیکستان را نمایش می‌دهند. همچنان گفته شد که هموطنان تاجیکان این منطقه روسیه همیشه در رشد پیشبرد خواجگی خلق محلی خود تاجیکستان فعالیت دارند. چهاربینی 10 سالگی جمعیت تاجیکان پامیر در روحیه بولیده برگزار گردیده برای مهمانان دسترخوان تاجیکانه با طعام‌های ملی پیشکش گردید. همچنین نمایش عکس و مصوره‌های بازگو کننده تاریخ بای و فرهنگ کوپن خلق تاجیک به نمایش گذاشته شد که دیدن آنها برای مهمانان چهاربینی شوق‌آور به نظر می‌رسید. ادامه خبرها با موضوع دیگر می‌گذاریم. پروازهای هواپیماها از شهرهای گوناگون روسیه تا برقرار شدن پروازهای منتظم بین تاجیکستان و روسیه لغو نخواهد شد، می‌نویسد از اپریل بایستاد با منبع خود در سفارت جمهوری در روسیه. اجرای پروازهای چارتری از روسیه به جانب تاجیکستان هماهنگ کرده می شود تا آخر ماه اکتبر. ما قرار داد داریم که باز چند پرواز دیگر انجام دهند. تاجیکستان راهنماها را قطع نمی‌کند و دارد که برای پروازهای علاوه‌ای عریضه دیگر پیشنهاد کند، گفته می شود در خبر از قبل منبع. علاوه می‌گردد که شماره خواهشمندانی که به تاجیکستان پرواز کردن می‌خواهند کمتر گردیده است. همچنین تاکید می‌گردد که هنگام بازگشت مسافران باید شهادتنامه نبود کووید 19 را داشته باشند که 96 ساعت یا خود 4 روز پیش از ورود به تاجیکستان داشته باشند. کودکان تا 3 ساله است پیشنهاد چنین شهادتنامه طبی آزاد می‌باشند. تاکنون مرزهای روسیه برای اکثر شهروندان کشورهای خارج بسته است، اما کاتگوری‌های معین شهروندان خارجی می‌توانند به قلمرو روسیه وارد شوند، از جمله شهروندان جمهوری‌های ترکیه، بریتانیا، امارات متحده عرب، مصر، مالدیو، شویتزاریا، تانزانیا، افغانستان، کره جنوبی، قزاقستان، قرقیزستان، ارمنستان و بلاروس می‌توانند طبق قاعده‌های موجوده ورود به روسیه داخل شوند.
شما تحولات تاجیکستان و جهان را مستقیما روی موج رادیوی مهاجر میشنوید. یک برنامه موبیلی برای شغل مهاجران در سال آینده در قلمرو کشورهای اتحادیه اقتصادی اوراسیا را اندازی خواهد شد. مقامات روسیه انتظار دارند که با این راه شماره حد اکثر شهروندان روس زبان کشورهای اتحاد را برای کار در روسیه جلب میکنند، گفت رئیس حکومت فدراسیون روسیه میخائیل میشوستین در ملاقات با رهبران فراکسیون‌های پارلمانی. زمینه موبیلی برای جلب و حرکت ذخیره‌های مهنتی در هر یک کشور عضو اتحاد کمک می‌کند. به واسطه این شهروندان می‌توانند از روی اختصاص ملکه خود زود به خود کار پیدا کنند. من امیدوارم که برنامه موبیلی مذکور سال 2021 به کار شروع خواهد کرد، گفته است میخائیل میشوستین رئیس حکومت فدراسیون روسیه. در ادامه رئیس حکومت روسیه درج کرده است که اصلا امیدوارند که این شماره حد اکثر آدمان از جمله شهروندان روس زبان را که پیش از همه در کشورهای عضو اتحاد زندگی میکنند به کار جلب کنند تا در روسیه کار کنند و همینطور کسی که میخواهد در کشورهای عضو اتحاد کار کند آن برای کارفرمایان دسترس خواهد بود. کمیسیون اتحاد اقتصادی اوراسیا امسال علاقه پورتال رسمی جستجوی جایهای کاری را در قلمرو همه کشورهای اشتراکچی با نام کار بدون مرز آغاز نمود. طور خدمات مطبوعات تشکیلات شرح داده است لایحه به هر یک قسم یگانه اکوسیستم رقمی در ساحه شغل مهنت و جلب اهالی به کار تحت عنوان کار بدون مرز تبدیل خواهد یافت. موضوع دیگر و خبرها را در روسیه میمانیم. مستقیما میشنویم. مقامات روسپاتربنادزور قرار کرد که کاملا همه شهروندان روسیه، شهروندان خارجی و همه نفرانی که در حدود مرزی و ماموری روسیه قرار دارند هنگام نگاهداری در جایهای جمعیتی، در داخل تاکسی ها، نقلیات جمعیتی، در اسکوها و حتی در داخل لیفت از نقاب استفاده برند. غیر از این ساعت 23 شب تا 6 صبح خدمت رسانی های فراغتی و خوراک عمومی منع کرده می شوند. همین طریق ساعت کاری قهوه‌خانه ها، طرفخانه ها و مرکزهای دلخوشی نیز تغییر داده خواهد شد. اینچنین طبق این سند حالت بی‌ضررگردانی در تمام مؤسسه‌های خصوصی و دولتی و جایهای جمعیتی پرزور کرده می شوند. فرمان روسپاتربنادزور از 28 اکتبر سال 2020 اعتبار پیدا می کند. در همین حال سرایت‌شناسان روسپاتربنادزور حدس می‌زنند که وضعیت با سرایت کرونا ویروس می‌تواند در ماه‌های فوریه مارس سال 2021 بدتر شود، اما تا تابستان همش به حالت ضروری و مقرری برمیگردد. در این باره ناتالیا پشنیچنایا معاون دیرکتور اوید به کارهای کلینیکی و تحلیلی پژوهشگاه مرکز تحقیقات اپیدمیولوژی روسپاتربنادزور به خبرنگاران گفت. برای رفع پاندمی وقت لازم است. برای بازگشت پرای سرایت ضرور است که اکثریت اهالی کشور از کرونا ویروس امین باشد، تاکید نموده است متخصص اپیدمیولوژ شناس. طبق معلومات آخرین از ستاد فوری نظارت بر کرونا ویروس کووید 19 در روسیه 1,531,224 حالت کرونا ویروس در عموم اشکار کرده شده است. از اول پاندمی فقط 26,269 نفر به خود گرفته شده، 1,146,096 بیمار شفا یافتند. ادامه خبرها. از 1 ینور سال 2021 در روسیه روابط یگانه الکترونی جاری کرده می شود. رئیس حکومت این کشور میخائیل میشوستین روی خط نقطه‌های سرحدی را تصدیق کرده است که خارجیان توسط آنها می توانند با چنین روابط به فدراسیون روسیه وارد شوند. طبق متن قرار حکومت به این روی خط 29 نقطه مرزی شامل کرده شده است که از اینها 12 عددشان فرودگاه‌های بین‌المللی در شهرهای بلگراد، ولگاگراد، یکاترینبورگ، قازان، کراسنودار، کراسنویارسک، مسکو، نیژنی نوگورود، نووسیبیرسک، راستاو-لا-دون، سامارا و سانت پتربورگ می باشند. در بین پستگاه‌های بحری بندرهای سانت پتربورگ، ولادیواستوک و زاروبینوی قلمرو پریمورسک نیز جای داده شده است. در بین گذرگاه‌های اتومبیلی باشد 6 گذرگاه سرحدی در ولایت کالینینگراد به مانند باگراتیونوفسک، گوسیف، مامانوو، مورسکوی، ساویتسک، یکی در ولایت پسکوف، اوبلینکا و دیگری در ولایت لنینگراد ایوانگورود موجودند. آخرین از نیز در روی خط گذرگاه‌های پیاده‌گرد جایگیر است. سامانه حکومت روسیه خبر می‌دهد که روی خط با پستگاه‌های نوی مرزی ضم کرده می‌شوند، زیرا آنها با تجهیزات ضروری مجهز می‌باشند.
یادآور می‌شویم که شهروندان 52 کشور می‌توانند از 1 ینوری سال 2021 روابط الکترونی برای ورود به روسیه را به دست آورند. روابط الکترونی در سراسر روسیه سال 2021 اعتبار پیدا می‌کند. این امکان‌پذیر است که شهروندان خارجی سرحد را توسط هر گونه گذرگاه‌های مخصوص مجهز نوابسته از منطقه عبور نموده در سراسر روسیه سیر کنند. مهلت بدوباش شهروندان خارجی در فدراسیون روسیه نیز از 8 تا 16 روز زیاد کرده می‌شود. گفته می‌شود که مهلت دادن روابط الکترونی نه بیش از 4 روز را در بر می‌گیرد. پرداخت کنسولی $40 را تشکیل خواهد داد، اما با کودکان تا سن 6 ساله دادن روابط رایگان است. شما خبرهای این ساعت تاجیکستان و جهان را مستقیما روی موج رادیوی مهاجر شنیدید. سلامت باشید. در ساعت‌های بعد انتظار خبرهای تازه بمانید.